سلام بچه ها، به این ویدیو خیلی خوش اومدین. امروز میخوایم با هم لوازم تحریر مدرسم رو ببینیم و بهتون نشون بدم. امیدوارم که ازش خیلی خوشتون بیاد. بریم که پلاستیک شروع میکنیم. اولین چیز این پوشه هستش، اینطوریه. آره دیگه، یه تخت شاسی. این تخت شاسی هم مال پارسالمه دیگه، من استفاده نکردم پارسال، امسال استفاده میکنم. 3 تا دفتر داریم. این دفتر 100 برگه، اینم داخلش خیلی هم خوش رنگه. این دفتر صورتیه، اینم 80 برگه که خیلی کیوته. 80 برگه، اینم داخلش. بعدی این پوشه کوچیکه، برای لوازم بهداشتی استفاده کرد، اینطوری. بعدی یه بسته خودکاره. بعدی جامدادیمه که اینو خیلی دوستش دارم. یه دونه قفل فانتزی هم داره، حالا بازش میکنیم. اینم داخلش. بعدی 3 تا خودکاره، از همون 3 تا جداگونه گرفتم. بعدی یه تو دو لیست خیلی خوشگله، اینم داخلش، اینم پشتش. دفترچه، اینم داخلش، اینم پشتش، خیلی کیوته. 2 تا استیک نوته، یکی با این تر، یکی هم این تر که اینم تو مغازه اونجا که بودم تستش کردم برای هایلایتر. 4 تا هایلایتر. اینم میدونه هایلایتر اکلیلیه، دونه آینه است برای توی اون کاوری که برای وسایل بهداشتی. توی ولاگ روز اول مدرسه وقتی میخوام کیفمو بچینم بهتون نشونش میدم. آینه هم ببینیم. هم یه دونه جاسویچی پاپتی باحال بود دیگه، گرفتیم دیگه. بله، داخلش یه دونه خودکار فانتزی طرح فضانورد. دو تا آبی، 2 تا مشکی. اتود آبی. 4 تا هم مداد. تا هم ماژیک وایت بورد. یه دونه هم نوک اتود. 2 تا پاکن. یه دونه هم مداد تراش. دونه ناخنگیر برای توی این کیف لوازم بهداشتی. خطکش شیشه‌ای. یه سری از وسایل هم مثل استیک نوت، حالا ماشین حساب و اینا از پارسال مونده که اونا رو استفاده میکنم. حالا بریم کیفم رو ببینیم و قمقمه. این از قمقمه‌مون. اینم از کیف امسال من صورتی. توی ویدیو بعدی که ولاگ روز اول مدرسه است با هم کیفمون رو بچینیم. وسایلمو دقیق‌تر با جزئیات بهتون نشون میدم که چیا قراره به خودم ببرم، چه کارهایی قراره انجام بدیم و آره دیگه منتظر اون ویدیو حتما باشین. خب اینم از این ویدیو، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. پس تا ویدیو بعدی، فعلا. بچه ها تقریبا یه هفته از اون ویدیو که آنباکسینگ وسایل مدرسه‌ام گذشته و این ویدیو که الان میگیرم تو ماشینم. من یه سری چیز دیگه واسه مدرسه‌ام خریدم و غیر از اون که توی ویدیوی بعدی
ویدیو بعدی براتون آنباکس میکنم. پس لطفاً به ویدیو بعدی هم سر بزنید، حمایت هم بکنید. خیلی دوستتون دارم. فعلا خدافظ.